سلام عرض میکنم. امیدوارم که حال شما خوب باشه. در برنامه همگام با مسیح در خدمت شما عزیزان هستیم. عنوان برنامه امروز ما هست شخصیت اصلی کتاب مقدس. در اول قرنتیان، رساله پولس رسول به اول قرنتیان فصل 15 آیات 3 و 4 آیه کلیدی این بخش هست و میخواییم که امروز از برادرمون شهریار برای ما توضیح بدن در این رابطه. امروز در خدمتشون هستیم و میخواییم که امروز با همراهی ایشون کتاب مقدس رو و این بخش های اصلی رو با هم دیگه مرور کنیم. خیلی خوش اومدید برادر شهریار. ممنون. برنامه خودت. متشکرم. خیلی ممنون از دعوت شما و واقعا باعث افتخار و خوشحالی زیاد منه که بتونم در خدمت شما و عزیزان توی خونه باشم و در مورد این آیه که فرمودین و کلام خدا با هم صحبت بکنیم. خیلی خوشحال میشم. در این رابطه خواهش میکنم که منتظر ما باشید. در بخش بعدی ما در خدمت شما عزیزان هستیم. عیسی مسیح برجسته ترین شخصیت تاریخه. او جذاب ترین و بهترین شخصیت تاریخه. شخصیتی که بارها و بارها از اون یاد شده و کتاب‌های زیادی در رابطه با شخصیت او به نگارش در اومده. کتاب مقدس بارها و بارها در قسمت‌های مختلف ما می‌بینیم که به عیسی مسیح اشاره می‌کنه. عیسی مسیح شخصیت اصلی کتاب مقدسه و کتاب مقدس دائم و دائم در هر گوشه از اون میبینیم که اشاراتی میکنه به شخصیت عیسی مسیح. در عهد عتیق ما میبینیم که نگارندگان اون و نویسندگان عهد عتیق بارها به تولد او، به زندگی او و به مرگ و قیام او اشاره میکنن، حتی به رنجها و مصائبی که عیسی مسیح میکشه عهد عتیق اشاره میکنه و پیشگویی میکنه. نویسندگان عهد عتیق در رابطه با شخصیت اصلی کتاب مقدس یعنی عیسی مسیح در رابطه با کار نجات بخش او بر روی صلیب اشاراتی رو میکنن. به طور مثال برای تولد او اشعیا نبی در فصل 9 آیه 6 کتاب خودش در 750 حدودا قبل از میلاد عیسی مسیح اشاره میکنه که فرزندی یا ولدی برای ما زاییده میشه و اسم او عجیب، مشیر، خدای قدیر، پدر سرمدی و سرور سلامتی خواهد بود. در این بخش می‌خوایم که به شخصیت اصلی کتاب مقدس یعنی عیسی مسیح بپردازیم. خواهش می‌کنم در این بخش ما رو همراهی کنید. منتظر شما هستیم. دوستان عزیز بیننده، شخصیت اصلی کتاب مقدس موضوع صحبت امروز ماست. در رابطه با پیشگویی‌های عهد عتیق که در زمان مسیح به وقوع پیوسته، می‌خوایم که امروز بیشتر بدونیم. از برادر عزیزم شهریار می‌خوایم که در این رابطه با ما صحبت کنه. خواهش می‌کنم. مرسی. همونطور که شما فرمودین و در قسمت اول برنامه دیدیم با هم دیگه، عیسی مسیح یک پیامبری نبود که از آسمون بیفته و ادعای پیامبری بکنه و بگه بله من هستم و پیرو من باشید و منم معجزه میکنم و غیر ذلک، بلکه یک پشتوانه سالیان دراز و پشتوانه کتب انبیا و تورات موسی و تمام عهد عتیق رو به همراه داشته و در عهد عتیق ما بیش از 300 پیشگویی داریم فقط برای آمدن اول مسیح، برای ظهور عیسی مسیح، تولدش، ظهورش، تعالیمش و اینها بیش از 300 پیشگویی هست که تماماً به عینه یک به یکش انجام شده و ما ایمان داریم اونایی هم که مونده پیشگویی هایی که برای آمدن ثانویه مسیح، برای داوری، برای روزهای آخر هست، اونها هم 100% به وقوع خواهد پیوست چون تمام اینها تا حالا انجام شده. آمین. کلام خدا پر از پیشگویی هاست و این یک پشتوانه برای ما. هرچند رابطه قلبی داریم، هرچند عشق ما به عیسی مسیح روز به روز زیادتر میشه و در دل ما روح القدس این مهر تایید رو میگذاره که سخنان مسیح درسته و واقعا مسیح صورت خدای نادیده است و اونو خداییه که ما میپرستیم،
ولی که بعد اینم بدونیم که این پشتوانه هم هست، هم پشتوانه روحانی داریم و هم پشتوانه قابل لمس، مکتوب، نوشته شده و معتبر. من چند تا رو میخوام برای شما جدا بکنم، البته وقت نیست که من تمام 300 تا رو برای شما بخونم، حتی 3 تاش هم شاید نتونیم، ولی سعی میکنم فقط یه اشاره کوچیکی داشته باشم به پیشگویی ها. مثلا در کتاب پیدایش باب 3 آیه 15 یکی از آیات کلیدی خیلی زیبا هست که اینطور نوشته شده: عداوت در میان تو و زن میگذارم. اینجا وقتی که حوا از اون میوه میخوره و به آدم میده و انسان سقوط میکنه، انسان از اون جاه و مقامی که داشته، از اون جایگاه بالایی که داشته میفته و مرگ و بیماری نصیب انسان میشه و وارد دنیا میشه. و خداوند اینطور میگه: عداوت در میان تو و زن و در میان ذریت تو و ذریت وی، یعنی نسل تو و نسل او میگذارم. او سر تو را خواهد کوبید و تو پاشنه وی را. اون سر تو رو میکوبه، اون کس که از نسل زن به دنیا میاد یعنی عیسی مسیح، سر شیطان رو میکوبه و شیطان نهایت کاری که میتونه اینه که روی صلیب پاشنه عیسی مسیح رو با میخ سوراخ بکنه و او رو بکوبه. همچنین انجام این پیشگویی رو میبینیم در غلاطیان 4:4. میگه لیکن، پولس رسول مینویسه، لیکن چون زمان به کمال رسید خدا پسر خود را فرستاد که از زن زاییده شد و زیر شریعت متولد. از زن زاییده شد، مردی در کار نبود، باکره متولد شد. پیشگویی در عهد عتیق هست و انجام پیشگویی در عهد جدید. تمام این 300 تا به حال به وقوع پیوسته. در اشعیای نبی یک نمونه عالی هست، از کلام خدا براتون میخونم. در اشعیای نبی یکی از زیباترین آیات برای تولد مسیح که در قسمت اولم شما بهش اشاره کردید، اشعیای نبی باب 9 آیه 6 اینطور میگه: زیرا که برای ما ولدی زاییده شد، برای ما ولدی زاییده و پسری به ما بخشیده شد و سلطنت بر دوش او خواهد بود، سلطنت آسمانی بر دوش او خواهد بود و اسم او عجیب و مشیر و خدای قدیر و پدر سرمدی و سرور سلامتی خوانده خواهد شد. تمام این اسامی مال خداوند ماست. پسری بخشیده شد، یک بچه به دنیا اومد، ولی این بچه فقط یه بچه معمولی نبود، پسر خدا بود که بخشیده شد. طفل از مریم باکره به دنیا اومد، ولی این طفل واقعا خدای پسر بود که خدای پدر اون رو بخشید. ولدی زاییده و پسری به ما بخشیده شد، این داده شد به ما. و انجام این پیشگویی رو میبینیم در انجیل متا همون باب اول در آیه 23 میگه که باکره آبستن شده، که اینک باکره آبستن شده پسری خواهد زایید و نام او را امانوئل خواهند خواند، که تفسیرش این است: خدا با ما. پسر خدا با ماست. الان باکره آبستن شده، اون پسری که بخشیده شد، طفلی که زاییده شد، عیسی مسیحه که در عهد جدید اون رو داریم. من میخوام فقط یه اشاره بکنم، اگه عزیزان دوست دارن یادداشت بکنن پیشگویی ها، مثلا در اول سموئیل باب 16 آیه 19 و در اشعیا 11:1 هست که انجام این پیشگویی رو در لوقا 1:31 و 33 میبینیم. در کتاب اعداد 24:17 پیشگویی دیگری هست که انجام اون رو در متا باب 2 آیات 2 و 9 میبینیم. در اشعیا باب 40 آیه 3 پیشگویی هست که انجام اون رو در متا 3:1-3 میبینیم. در زکریا 9:9 همچنین پیشگویی زیبایی هست که انجامش رو در متا 21:1-11 میبینیم. در مزمور 69 آیه 21 پیشگویی دیگری هست. عزیزان میتونه اینا رو بعداً یادداشت بکنن در منزل. در متا 27:34 انجام اون رو میبینیم. مزمور 34:20 پیشگویی دیگری که در یوحنا 19:33 و 36 انجامش رو میبینیم. و بالاخره من اینجا یادداشت کردم در ایوب 19 پیشگویی هست در آیات 25-27 که انجامش رو در غلاطیان 3:13 و اول یوحنا 3:2 میبینیم. و الی آخر آیات بسیاری هست، گنجینه‌ای که خدا به ما داده، ولی این اطمینان رو داریم که تمامش انجام شده و خواهد شد. خیلی متشکرم. بعد از شهریار در رابطه با شخصیت عیسی مسیح، اینکه عهد جدید چطور اشاره میکنه به شخصیت عیسی مسیح، خیلی مهمه که ما بدونیم. در اول یوحنا فصل 1 آیه 3 میبینیم که یوحنای رسول اشاره میکنه که من در رابطه با اون چیزی که چشمام دیده، در رابطه با اون چیزی که
دیدم، شنیدم و دستای من لمس کرد در رابطه با کلمه حیات. حیات ظاهر شد و اون رو دیده ایم و به شما خبر میدهیم. اینکه در این رابطه با اون کلام یا کلمه مجسم داره صحبت میکنه که در انجیل خودش در فصل 1 آیه 14 صحبتش رو میکنه. اون عیسی مسیحه، در رابطه با عیسی مسیح صحبت میکنه که این کلمه ظاهر شد. حالا ما دیدیم و چشیدیم و اونو به شما خبر میدیم. در واقع از اون چیزی که دیدن و شنیدن خبر میدن، روایت نمیگه، داستان کرده. نقل قول نمیکنه و حدیث نمیگه، بلکه داره اشاره میکنه به اون چیزی که خودش تجربهش کرده، دیده و شنیده. داره عیسی مسیح رو به شما معرفی میکنه. و در بخش دیگه وقتی که انجیل مرقس رو باز میکنی، باز همینطور میخونیم که در مرقس فصل 1 آیه 1 میخونیم که ابتدای انجیل عیسی مسیح، یا در لوقا باز همینطور، در متی فصل 1 آیه 1 میخونیم کتاب نسبنامه عیسی مسیح پسر خدا. خیلی به همین شکل ادامه میده لوقا در فصل 1 کتاب اعمال رسولان آیه 1 میگه که صحیفه اول را به تو انشاء نمودم ای تیوفولوس، در رابطه با اون اموری که عیسی به عنوان به همه ما به عمل نمودن و به تعلیم نمودن اون شروع کرد. و ببینیم که عهد جدید دائم و دائم نویسندگانش اشاره میکنن به شخص عیسی مسیح. بله. همون شکلی که در عهد عتیق هم یادآور میشدن که عیسی مسیح، بله، قراره بیاد برای نجات بشر، رنج میبینه، بها پرداخت میکنه، روی صلیب میره، شکنجه میشه و میمیره و روز سوم قیام میکنه، به صعودش اشاره میکنن. و در این رابطه در کتاب مکاشفه میخوام یک دو آیه از به برای شما بخونم و بینندگان عزیز و این قسمت رو به اتمام برسونیم. خیلی خیلی جاهای مختلف در این رابطه، در رابطه با عیسی مسیح پیشگویی ها هست و در رابطه با عیسی مسیح در عهد جدید باز نکات زیادی رو میبینیم. در مکاشفه خیلی زیبا نوشته شده، من حیفم اومد که نخونم این چند آیه رو برای بینندگان عزیز. میفرماید که مکاشفه فصل 1 آیه 1 تا 3 میفرماید که مکاشفه عیسی مسیح که خدا به او داد تا اموری را که میباید زود واقع شود بر غلامان خود ظاهر سازد و به وسیله فرشته خود فرستاده آن را ظاهر نمود بر غلام خود یوحنا، که گواهی داد به کلام خدا و به شهادت عیسی مسیح در اموری که دیده بود. خوشا به حال کسی که میخواند و آنانی که میشنوند کلام این نبوت را و آنچه در این که مکتوب است نگاه میدارند، چون که وقت نزدیک است. اشاره به عیسی مسیح میکنه، مسیحی که میاد بر میگرده دوباره و این دنیا به آخر میرسه و میاد ایمانداران رو با خودش میبره. آمین. کلام مکتوب خدا، کلامی که بی ثمر بر نمیگرده، در طول تاریخ خودش رو نشون داده و مسیح با اومدنش پیشگویی‌های قبلی رو به انجام رسوند و با بازگشت خودش نیز تمام نبوت‌ها رو به اتمام خواهد رساند. آمین. چون که کلام خدا راست و حقیقیه. در کلام خدا همه چیز حقیقیه، همه چیز بلی و آمینه، همه چیز بلی و آمینه. دقیقاً اون کلمه حق نامیده شد در کتاب مکاشفه، امین و حق هست اسم عیسی مسیح. و می‌خوام که در بخش بعدی دوستان عزیزمون رو همراهی کنیم. خیلی ممنون برادر شهریار. در بخش بعدی ما منتظر شما هستیم با عنوان مسیح شخصیت اصلی کتاب مقدس. همیشه برام خیلی بزرگترین و عجیبترین اتفاق رویداد زندگیم بود که بتونم یه روزی واقعا این نجاتم رو بتونم اعلام کنم و اون دردی که تو وجودم بودش و اون مشکل مریضی که داشتم، که همیشه تو خیلی جا میرفتم موقعی که خیلی نوجوان بودم در سن 10-11 سالگی، یواش یواش در محیطی که داشتم و
همانند خمیری که حالت میگرفت، محیط اطرافم که بودم، منم به طور ناخودآگاه با دوستایی، با اطرافیانی، با کسایی دورم بودن که واقعا حالت گرفتم، کارهای خیلی خوبی انجام میدادم و همونجور که رشد میکردم دچار یه مریضی شدم و واقعا نمیتونستم به اینو مریضیمو به کسی بگم، علیرغم اینکه گاهگداری دوستای خوب، خانواده خوب، برادر خواهرای خوبی که داشتم، ولی این دردی بود که همیشه تو خودم بود و همیشه از درونم فریاد میزدم و همیشه از خدا میخواستم. خیلی مکانها، جایی رو میرفتم و خیلی شبا تو پارکا، تو خیلی جا همیشه خدا رو صدا میزدم و از خدا عاجزانه از درونم فریاد میزدم خدا بدادم برس، مگه من از چشم تو پنهانم؟ مگه من میدونستم گناهکارم، میدونستم خیلی کار بدی انجام میدم، ولی همیشه فکر میکردم با کار خوبی که در کنارش باید انجام میدم دل کسی رو شاد کنم، میتونستم اون رضایت خدا رو به دست بیارم. تا اینی که بعد از آخر دوران خدمت سربازیم بود، من اینکه کار به عنوان یادگاری برای دوستام کوبلم میبافتم و کارهای دیگه انجام میدادم، یکی از دوستام، نمیدونم برای چه کجا بود، یه تابلوی به من داد و اون تابلو خیلی زیبا بود و احساس میکنم که از اون لحظه که من اون تابلو رو گرفتم و به خونم اون آوردم، مدت ها در پیشم بود و اونو به طور پنهانی بعضی موقع نگاه میکردم و عکس اون تابلو چر یه آینه کاری بود که عکس یه دونه صلیب بود که یه دختری با چشم و پای بسته شده به صلیب کشیده شده بود. این چهره، این تابلو خیلی به من آرامش میداد و تو همون دورانی که بودم و اینا، وقتی این تابلو رو نگاه میکردم با اون شرایط و وضعیتی که داشتم، با خداوند میگفتم خدایا یه روزی میشه من عاشق این دختری باشم که چشما و پای بسته شده به صلیب شده؟ مگه این دختر جرمش چی بوده که به صلیب کشیدنش؟ من در اون سن واقعا نمیدونستم مفهوم صلیب چیه، مفهوم عشق چیه و مفهوم اون دختر چیه، اون اصلا نمیدونستم و واقعا از مسیح چیزی میدونستم و نه از نجات. تا اینکه واقعا وقتی روش زندگیم در اون تاریکی خیلی به کارهای بد دیگه بیشتر گرایش پیدا کردم و اینو خودم میدونستم که درون خودم چه قوقایی و چه بوی تنفر و بدی که از درونم میومد خودم احساس میکردم، ولی هیچ که از اطرافیانم کسی نمیفهمید درون من چه خبره. تا اینی که من خیلی کارهای دیگه در کنارش، اشتباهات دیگه و کارهای دیگه در کنار این مشکل مریضی که داشتم به وجود اومد. من مشکل جسمی داشتم و بهتر بگم مشکل جنسی داشتم و واقعا این مسئله بود که منو عذاب میداد و در شرایطی بودم واقعا نمیتونستم به خانواده‌ام بگم، کسی رو بهش راحت بشم، پیش روانپزشک برم، پیش دکتری برم که با حرفاش به من تسلی بده، ولی من واقعا نمیتونستم تو خودم ببینم که این مسئله مشکلمو، نمیتونستم یه گلو حتی بو کنم، برام خیلی دردآور بود، ولی مجبور بودم با همون شرایط، با همون وضعیت بسازم و بسوزم. و گناهان دیگه که اشتباهات دیگه انجام میدادن دیگه اصلا برام هیچ مهم نبود، همش خودم رو یه جورایی قانع میکردم، ولی از این مسئله خیلی در رنج و عذاب بودم تا اینی که مجبور شدم محل زندگیمو انتقال بدم، نقل مکان کنم، در صورتی که من برای مهم، مکان برام مهم نبود، من از خودم فرار میکردم، از درون خودم فرار میکردم، احساس میکردم باید نیمگم شده خودم رو باید پیدا میکردم، ولی کجا و کی هستش نمیدونستم، همش فکر میکردم یه دونه جنس مخالف خودمه که میتونه منو پاکم کنه، منو دوباره مثل حالت اولم بیاره، همیشه با همین طرز و تفکر و تخیلات بودم. تا اینکه بعد از اینکه
اون محیطم و اون زندگی و از خود فرار کردنم و عوض کردم. و چیزی که یادم رفت بگم، من همیشه در نوجوانی دو همون گناهانی که بودم، یک صدایی درونم به من میگفت تو جوانی خواهی مرد. و این صدا اینقدر واضح بود، این صدا من خیلی عذاب میداد. میدونستم گناهکارم و این صدا منو ول نمیکرد، همش منو به سوی اون مرگ جوانیم میکشون. و تصمیم گرفتم که واقعا اون مکان و اون زندگی رو ترک کنم. همش فکر میکردم که دارم به طرف اون صدا میرم، اون صدایی که به من چندین سال در وجودم بود به من میگفت تو خواهی مرد در جوانی. تا اینی که نقشه خودکشی رو گرفتم، بدون اصلا نمیتونم تصورش کنم که در چه راهی میرفتم که برای همیشه به این داستان زندگیم خاتمه بدم، حتی دور از چشم خانواده‌ام، دور از اینکه بخوام کسی رو ازم خبری داشته باشه. و واقعا خیلی دیگه به آخر خط رسیده بودم، اون خط دیگه منو داشت هدایت میکرد. تا اینی که به طور اتفاقی و معجزه‌آسا با یه پسر ایرانی آشنا شدم، ایشون کمکم کرد تا این که من بتونم راحت‌تر بتونم به یه مکانی بهتر برم که بتونم شاید یه نجاتی، یه ثمره، یه چیزی برام باشه، یه مفید برام باشه که بتونم واقعا از اون از خودم رو بتونم پیدا کنم. تا اینی که به یه مکانی که رسیدم، برای اولین بار به یه کلیسای ایرانی بود. بعد رفتم اونجا و وقتی وارد شدم، وقتی پرستش زیبای اون دوستان عزیز و اون ایرانی ها رو می دیدم، خیلی برام جالب بود و یه محیط واقعا تسلی بخشی برام بود. محیطی بود که احساس کردم تا بال این محیط برام خیلی عجیب بود، یه وضع، یه حال و هوای دیگه برام داشتش. تا برام اونجا دعا کردن و چند تا اشخاص ایمانداری که اونجا بودن برام دعا کردن و گفتن که خداوند برای تو نقشه بسیاری داره، خداوند تو رو دوست داره. اما من اصلا اهمیت نمیدادم و میگفتم نه، خدا وجود نداره، خدا منو دوست نداره. تا این که بعد از گذشته حدودا 13 یا 14 ماه بود که با یه خانم ایرانی و که با دو تا پسرشون در یه شهری آشنا شدم و اون خانم یه کتابی رو به من داد که اون کتاب امریکایی بود ولی به فارسی ترجمه شده بود، کلام تو عصای معجزه‌گر توست. این کتاب رو وقتی من میخونم حدودا یک ماهی بود تو دستم بود و من به کلمات که داخل اون کتاب اسم عیسی مسیح بود اهمیت نمیدادم، ولی محتویات جملاتش خیلی برام زیبا بود. احساس میکردم این کتاب یه تحولی داره به من با وجود میاره، ولی بازم این منو قانع نمیکرد، مثل کتابایی که قبلا خونده بودم. و این خانم وقتی خونهشون رفتم خیلی به من محبت میکرد و واقعا خیلی خیلی از من با من همدلی هم صحبتی میکرد و منو درک میکرد و برام دعا میکرد، بدون که خودم بدونم که خدا من چه نقشه‌ای برای من داره. و با خوندن این کتاب و یک شبی که مهمون اون خانم بودم، اون خانم به من گفت علی جان، مسیحیت دین نیست، مسیحیت مذهب نیست، فقط کافیه یک بار قلبتو به خدا من بسپاری، خدا من نجاتت میده. و بعد فردای همون روز که من تو خونه تنها بودم، تو خونه تنها نشسته بودم، بعد یک دفعه یاد حرف همون خانوم افتادم که گفته بود که فقط کافیه قلبتو به خداوند بسپاری. و من همونجا برای اولین بار زانو زدم، دستمو به آسمان گرفتم، گفتم خدایا من نمیدونم عیسی مسیح کیه، ولی ازت میخوام نجاتم بدی، کمکم کنی، خسته شدم. من به خودم گفتم من صدا زنم ولی نمیدونم آیا جوابی شنیده میشه یا نه. در همین گیرودار بودم ولی نمیدونم چقدر از جواب این دعام گذشته بود. این صدایی که ساده و خیلی بیریا به خداوند گفتم که نجاتم بده،
نمیدونم چقدر گذشته بود که در حین تو آشپزخونه در حین ظرف شستن بودم که یه صدایی 5 بار منو صدا کرد، هم به اسم خودم، و دفعه مرتبه من با عصبانیت دویدم طرف اون صدا که ببینم اون صدا کیه، ولی هیچ کسی تو خونمون نبود، چون اطمینان داشتم هیچ کی تو خونمون نیست. بعد از 3 روز من به طور اتفاقی از تو کامپیوتر با یه دختر خانم ایرانی آشنا شدم و ایشون من نمیدونستم مسیحیه. یکی 2 بار که تلفنی با هم صحبت کردیم در طول 2 هفته، بعد به من گفت که مسیحی هستم و خیلی برای من عجیب بود. من در حین خوندن اون کتاب بودم، همون کتابی که اون خانم بهم داده بود، و وقتی با اون خانم آشنا شدم، دختر جوان ایرانی بود که آشنا شدم و ایشون از مسیح برام صحبت میکرد، از اتفاقاتی که براش افتاده بود، و در همین جریانات، در همین هیاهو اتفاقات که برام افتاده بود، احساس کردم از درونم میدیدم، متوجه میشدم که یه چیزایی از درونم داره خارج میشه، یه اتفاقی از درونم داره میافته، در یه انگار من داشتم عوض میشدم، مثل اینکه وقتی خود بدنتون رو میشورید، وقتی یه قسمتی از بدنتون رو میشورید یه قسمتیش کثیفه، احساس ولی دوست دارید که همه جای بدنتون شسته بشه و پاک بشید. من از درون میدیدم که دارم عوض میشم، یه چیزی از درونم، ولی نمیدونستم اون چی هست و از توسط کیست، ولی میدونستم یه عیسی مسیح، چون هم دورور محیطم رو نگاه میکردم میدیدم که من تقریبا اطرافیانم و اون خانم جوانی که واقعا خداوند فرشته بود از آسمان برای من فرستاده بود که من شفا پیدا کنم، اون شفای جنسی که از درونم سالیان سال منو عذابم میداد، خداوند شفایم داد. درک این حقیقت که عیسی مسیح شخصیت اصلی کتاب مقدسه، چه تأثیری در مطالعه روزانه کتاب مقدس شما خواهد داشت؟ درک این حقیقت که عیسی مسیح شخصیت اصلی کتاب مقدسه، چطور شما رو متعهد میکنه تا احکام اون رو نگه دارید؟ عیسی مسیح فرمود که پس رفته همه امتها را شاگرد سازید و ایشان را به اسم اب و اب و روح القدس تعمید دهید و ایشان را تعلیم دهید تا همه اموری را که به شما سپردم حفظ کنند و اینک هر روزه تا انقضای عالم همراه شما هستم. خیلی مهمه که ما این فرمان بزرگ رو در نظر داشته باشیم. چطور متعهد هستیم به فرمانی که این شخصیت اصلی کتاب مقدس به ما میده؟ میخوایم که در این رابطه بیشتر تحقیق کنیم و بیشتر بدونیم و تعمق کنیم. امروز میخوایم در این بخش قسمت‌هایی که در رابطه با دوران قبل از پادشاهی قوم بنی اسرائیل هست، میخوایم در رابطه با دوران قبل از پادشاهی، یعنی به دوران داوران رو، این کتب رو، فهرستش رو حفظ کنید. و تکلیف امروز این هست و همطور که در بخش قبلی هم گفتیم که 5 کتاب رو، 5 کتاب تورات رو قرار بود که 5 کتاب موسی رو حفظ کنید، در این بخش به دوران قبل از پادشاهی رجوع میکنیم و این کتاب رو با این کتب رو با هم دیگه حفظ خواهیم کرد. موضوع اصلی برنامه آینده ما هست اعتبار عهد عتیق. میخوایم که در رابطه با اعتبار عهد عتیق بشنویم و در این رابطه بیشتر یاد بگیریم. در این بخش و در انتهای این برنامه میخوایم که از برادر عزیز شهریار برای ما و بینندگان عزیز دعا کنند. خواهش میکنم. بله، چشم. دعا کنیم. پدر، واقعا از تو ممنونیم برای یک فرصت دیگه که به همه ما دادی، برای این گنج عظیم، برای کتاب مقدس، و برای اینکه این فرصت رو به ما دادی و این فیض رو به ما بخشیدی در مورد این کلام با بینندگانمون صحبت بکنیم، با همدیگه در میون بگذاریم. تو رو شکر میکنیم خداوندا، ممنونیم برای کلام تو، ممنونیم برای تک تک فرزندان تو که این کلام رو نوشتن، ممنونیم برای روح القدس
که الهام بخشید و اونها این کلام رو به رشته تحریر درآوردن. ممنونیم که این کلام رو داریم خداوندا، کلامی که پر از پیشگویی هاست و به وقوع پیوستن اون پیشگویی ها. ممنونیم خداوندا که معتبر کلام تو و میتونیم روی اون تکیه بکنیم، میتونیم از اون غذای روحانی خودمون رو بگیریم و به اون افتخار بکنیم. خداوندا واقعا از انجیل مسیح عار نداریم و میدونیم که روشنگر راه ما و روشنگر زندگی های ما هست. تو رو شکر میکنیم برای کلام تو، برای انجیل تو، برای عهد جدید و برای عهد عتیق که تماما کلام تو هست. پدر دعا میکنم برای عزیزانم در خانه که کلام تو تماما در دل اونها جای بگیره و اون رو تفتیش بکنن، از کلام تو به یاد بگیرن، پیغام ها بگیرن، در کلام تو تفحص بکنن، در کلام تو گردش بکنن خداوندا و با همدیگه در کلام تو صحبت بکنن، از کلام تو به همدیگه آیات بدن و در اون بنا بشن. خداوندا عطا کن قدر کلامت رو بدونیم و این گنج گرانبها در زندگی ما نقش اساسی داشته باشه، واقعا این کتاب کتاب ها در وجود ما عمل بکنه و روشنگر راه ما باشه. شکرت میکنم در نام قدوس عیسی مسیح طلبیدم. آمین. آمین. خیلی ممنون برادر شهریار از همراهیتون و دعای شما. بینندگان عزیز ما، شما را توجهتون رو به برنامه آینده خودمون جلب میکنم. مرسی از همراهیتون. خداوند یار و نگهدار شما باد.